هانا، من اینجا پول گذاشته بودم، انگار یه مقداری ازش کم شده. مطمئنی همینجا گذاشته بودی؟ آره دقیقاً همینجا گذاشته بودم، دیگه کجا باید بذارم؟ ببین خوب فکر کن، حتما یه جایی گذاشتی و یادت نیست. پول شرکت بود، نمیدونم چرا آورده بودمش خونه. بی خیال، تو ندیدیش؟ نه من ندیدمش اسیم. حالا تو نگران نباش، حتما یه جایی گذاشتی دیگه. تازه‌شم من از کجا بدونم؟ تو که به من نگفتی هیچ وقت پولتو کجا میذاری. پس کی میدونه؟ برم از همسایه ها بپرسم که تو خونه پول گذاشتم و الان یه مقداریش گم شده؟ پس کی باید بدونه هنو؟ میدونم الان نگرانی، ولی چرا اینجوری به من میتوپی؟ از خالده بپرس، اون هر روز واسه تمیزکاری میاد اینجا. من چند بار بهت گفتم نذار اونا وارد اتاق بشن. و منم چند بار بهت گفتم که در اتاق یا کمد قفل کن، ولی تو کجا حواست به این چیزاست؟ نمیدونم از کی بپرسم. امروز پول گم شده، فردا شاید یه چیز دیگه گم بشه، بعد از کی بپرسم؟ تو بگو از کی بپرسم؟ تو چی میخوای به من بگی اسیم؟ منظورت چیه که از کی باید بپرسم؟ توی این خونه من و تو و خالده هستیم. تو میخوای بگی من پولو دزدیدم؟ من اینجوری گفتم؟ منظورم این بود که تو هم بالاخره صاحب این خونه ای، پس حداقل حواست به مسئولیتات باشه. اگه تو مراقب نباشی پس کی باشه؟ منظور من فقط همین بود. اسین من مالک خونم، نگهبان که نیستم. اوف، حرف زدن با تو اصلا فایده ای نداره. اعصاب اسین از اولش هم خورد بود، الان بیشتر خورد شد. چیکار کنم که ازم راضی باشه؟ مریضی. اسی هانو چت شد؟ هانو، بیبی خالده هانو، چت شد دختر؟ هانو تو خوبی؟ هانو لطفاً چشماتو باز کن. هانو، خالده هانو چت شد یهو؟ زود آب بیار لطفاً، آب بیار. هانو تو خوبی؟ هانو لطفاً چشماتو باز کن. هانو لطفاً چشماتو باز کن. هانو آب بخور. هانو لطفاً آب بخور. هانو تو خوبی؟ من کجا؟ تو خونه خودتی هانا، منم کنارتم. به راننده بگو ماشین رو روشن کنه. نه چرا؟ راننده برای چی؟ باید ببرمت پیش دکتر. چرا نداره؟ نه من الان این آبو بخورم خوب میشم. ولی اینجوری که نمیشه، باید بریم پیش دکتر. من که گفتم چیزیم نیست، فقط از دیشب چیزی نخوردم، احتمالا ضعف کردم. تو از دیشب غذا نخوردی؟ دیوونه شدی؟ چطوری میخوردم؟ تو ازم ناراحت بودی. تو واقعا دیوونه ای هانا. بیا بریم، لطفاً بیا بریم صبحونه بخوریم. نه اول تو بهم قول بده که دیگه ازم ناراحت نیستی. هی بابا، من اصلا ازت ناراحت نیستم، فقط یکم عصبانی بودم، دست خودم نبود، یه چیزی گفتم. تو که میدونی 1000 جور فکر تو ذهن آدمه. نه جونم، من ازت ناراحت نیستم، همه چیو فراموش کن. تو واقعا فکر کردی اشتباه از من بوده؟ ای بابا نه خیر، گفتم که 1001 جور مشکل هست تو شرکت، کارا درست و حسابی پیش نمیره. عصبی بودم، یه چیزی از دهنم در رفت، ولی ازت ناراحت نیستم، همه چی خوبه، نگران این موضوع نباش. بریم صبحونمونو بخوریم. بگو صبحونه رو بیاره همینجا، من هنوز یکم ضعف دارم. باشه، امروز صبحونمونو اینجا میخوریم.
خالده؟ خالده؟